با عرض سلام و درود به همه شما بینندگان عزیز، امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و با ادامه تمرینات درست مناسب در زمان مناسب بتونید به بدنتون و سلامتیتون کمک شایانی بکنید. همونجوری که بارها عرض کردم خدمتتون، تمرین و حرکت‌های اصولی میتونه اثرات خیلی زیادی برای بهبودی همه بیماری‌های بدن داشته باشه و به همین خاطر بنده هر دفعه اینو توصیه میکنم و امیدوارم که شما هم جدی بگیرید. حتی اگه اعتقادم ندارید بیاین یک بار امتحان کنید. همونجوری که صدها بیننده مرتب پیام میدن و میگن ما با این تمرینا بهبودی پیدا کردیم، شما هم نتیجهشو خواهید دید، چرا که اینا حرف بنده نیست و تحقیقات اینا را ثابت کرده. و همینجوری که بارها بنده از فیزیوتراپی مدرن صحبت کردم و خواهم کرد، فیزیوتراپی مدرن تمام تکنیک ها و مدالیتی ها و در واقع روش های درمانی را جهت داده به تمرین، چرا که تمرین مبنای زندگی ماست، حرکت مبنای زندگی ماست و به همین خاطر بدن اونو دوست داره، بدن اونو درک میکنه، بدن اونو میفهمه و شروع به بهبودی میکنه. در یه تحقیقی چند وقت پیش اومدن روی یک دست یک نفری که فلج مغزی داشت یا در واقع ضربه مغزی شده بود، دستش فلج کامل بود، از این بیمار خواستن که یک سری تعداد بیمار که تصور بکنن که یک لیوان آب و ور میدارن و میذارن با اون دست فلج که حتی هیچ حرکتی نداره. همین که اینا فکر میکردن که دارن لیوان آب و بر میدارن، وقتی با EMG حرکت مایچه ها را اندازه گیری کردن متوجه شدن که این مایچه ها حتی به فکر کردن ما ریاکشن نشون میدن. پس این نتیجه گیری خیلی مهمیه که سلول ها و بافت های مایچه و لیگامنت و تاندون و غضروف و غیره درک دارن، میفهمن. وقتی شما ازش میخوای 10 دفعه این حرکت رو انجام بده، شروع به بهبودی میکنه. خب در این برنامه میخوام به بیماری های مختلف زانو بپردازم. ببینید، برای اینکه بنده در وقت و یه سری مسائل دیگه هست که نمیتونیم برای تک تک بیماری های زانو با من مثال برنامه جداگونه بذاریم و از یک طرف دیگه وقتی شما برفرض یه ناراحتی و آسیب زانو رو تمرین میدی، تمام بافتای دیگه هم تمرین داده میشن. به همین خاطر بنده امروز یک خلاصه ای از بیماری های مختلف زانو براتون میگم و در ادامه یه سری تمرین های خاص مربوط به بیماری ها و آسیب های خاص و یک سری تمرین های کلی و جنرال اکسرسایز هم برای آسیب های زانو براتون نشون میدم که امیدوارم با ریت و آمار بالایی که از زانو درد ما داریم بتونم با این برنامه ها کمکی بهتون بکنم. فقط خواهشی که دارم، فقط با نگاه کردن به این برنامه ها اکتفا نکنید و از همین الان شروع کنید این تمرین های زانو رو انجام بدید. خب وقتی که ما به زانوی یک انسان نگاه میکنیم، خیلی چیزای جالبی توش هست که باعث اول بدونیم که از نظر اطلاعات سعی میکنم کمتر بگم تئوری و بیشتر به مسائل عملی بپردازیم. مفصل زانو یکی از بزرگترین مفصل‌های بدنه و به همین خاطر باربری و کار خیلی زیادی انجام میده. شما هر فعالیتی که انجام میدین، از پا شدن نشستن رو تخت گرفته تا پیاده روی، تا دوچرخه سواری، تا کوهنوردی، تا والیبال، فوتبال، هر کاری را که ما میکنیم زانومون مرتب خم میشه، راست میشه، خم میشه، راست میشه و به همین خاطر خیلی حائز اهمیته که تمام بافت‌های دور زانوی ما خوب کار بکنن. خب اول از همه بایستی ببینیم که آسیب‌هایی که برای یک زانو میتونه پیش بیاد چیا میتونه باشه. یکی از آسیب‌های اصلی مفصل زانو متاسفانه آرتروز زانو هست که برای آرتروز زانو تمرین‌های خیلی خوبی را امروز برای شما نشون میدم و امیدوارم که مثمر ثمر قرار بگیره. متاسفانه آمار و ریت آرتروز در بین افراد مسن خیلی زیاده و معمولاً آرتروز از سن 50 55 60 به بالا شروع میشه، ولی بر مبنای بک‌گراند و زندگی افراد هستن متاسفانه افرادی که در سنین پایین‌تر هم
دچار آرتروز زانو بشن و معمولا ولی زیر 50 دیگه نخواهیم داشت، شاید استثناء باشه، حالا کلیت نمیبندم. وقتی که آرتروز زانو به وجود میاد، حرکت در مفصل زانو کم میشه و به همون خاطر درد بیشتر میشه و مسائل مختلف پیش میاد. من تا قبل از این بنده به یک خلاصه از آناتومی زانو بگم، این ماجرا رو دست دارم. ببینید این استخوان ران شماست که از بالا میاد و سرش حالت یک دو شاخه داره، حالت گرد، یه مشت در واقع، که این قسمتش یه تو رفتگی داره، حالت شیپ خوبی داره و این دوتا استخونم از ساق پای شما میان که استخون اصلی که از ساق پا میاد با استخون ران شما یه مفصل تشکیل میده که شامل دو قسمته، یکی این قسمته، یکی هم این، که اینا رو میگن قضروف در زانوی. وقتی که این قضروف هم به همین بارها گفتم به خاطر اینه که این آبیه رو میبینید اینجا، این قضروف دورتا مثل یک حالت سکه‌ای، یکی زیر این مفصله، یکی هم زیر این مفصل. در کنارش یه سری بافت‌ها و لیگامنت‌های خاص دیگه داریم که مثل لیگامنت تو این بغل داریم، یکی تو این بغل، و لیگامنت خیلی مهمی که تو زانو داریم پاتلا لیگامنت هست که از بالای استخون ران در واقع از اینجا که مایچه ران میاد در اینجا تموم میشه و اینجا به تاندون تبدیل میشه و میره به اون پایین مفصل زانو وصل میشه. همینجوری که در اینجا میبینید از اینجا تقریبا تبدیل به تاندون میشه و میاد به این ور زانو وصل میشه و این لیگامنت خیلی حائز اهمیته و همچنین کشکک یا قضروف بین کشکک و یا حرکت و موبیلیتی کشکک خیلی حائز اهمیته که در آرتروز متاسفانه این هم آسیب میبینه. پس وقتی از آرتروز زانو حرف میزنیم، یکی این دوتا مینیسک میتونن آسیب ببینن و یکی هم قضروف بین کشکک زانو و اون استخون ران. وقتی که آرتروز به وجود میاد در واقع ساییدگی مفصل میتونیم به راحتی بگیم. در واقع ببینید الان این سر مفصل رو نگاه بکنید، اینجا میبینید که حالت صاف داره. وقتی که آرتروز به وجود میاد مثل اینجاهایی که سوراخ سوراخ میبینید سر استخونا یا مطمئنا دیدید، اینجا این صاف نیست ولی این صافه. وقتی که آرتروز به وجود میاد این جایی که قضروف به هم وصل میشن مثل اینجا سوراخ سوراخ میشه و از یک طرف خود قضروف هم باز همچی حالتی اون صافیش از دست میده، همچی حالتی پیدا میکنه که در نهایت درد خیلی شدید، خشکی و استیفنس صبحگاهی مخصوصا مشخصات آرتروز زانوس و پله بالا پایین رفتن خیلی درد داره و در کنار این تمام مایچه‌ای که به پایین و بالای زانو وصل میشن دچار آسیب میشن، چون به خاطر درد زانو خوب نمیتونه باربری رو تحمل بکنه و خوب کارایی نداره و باعث میشه که تمام این آسیب های دیگه هم در کنار با وجود میاد، مثل کوتاهی مایچه ها، ارزم به حضورتون که درد روی لیگامنت و تاندون های مختلف و همچنین درد اصلی رو اون قضروف بهتون میده. خب آسیب های دیگه که در زانو میتونه به وجود بیاد، یکی خود همین پاتلا تاندونه که به اینجا وصل شده، در خیلی از دونده ها، فوتبالیستا، بسکتبالیستا میتونه آسیب پیدا بکنه و یا افرادی که میرن تو باشگاه و تمرین های سنگین انجام میدن، به این قسمت تاندون که فریکشن انجام میدیم یا تست بکنیم متوجه میشه که درد داره. خب پس همینجوری که میبینیم بافت های مختلفی میتونن آسیب ببینن که بر مبنای فعالیت ها و کارهای مختلف. در یه سری از مردم این بافتی که حالا این زیر بتونم نشون بدم ACL لیگامنت میگن که از این استخون از این سرش میاد به اینجا وصل میشه و یکی هم این پشت که از اینجا میاد به اینجا وصل میشه که اینها را پروتکل ها و گایدلاین هاشو در برنامه مختلفی قبلا داشتم ولی باز تمریناشو اینجا به طور لایف براتون نشون میدم. در خیلی از مواقع یه مفصل دیگه اینجا داریم که این یکم میتونه آسیب پیدا بکنه. یه بیماری که خیلی شایع است این لیگامنت داخل یا این لیگامنت دو طرف میتونه آسیب پیدا بکنه که باز میتونه درد شدید داشته باشه و یا خیلی وقتا در خیلی از ورزش ها و تمرین مختلف یک ذره از این
غضروف که همون مینیسک میگیم تو زانو، اون میتونه آسیب پیدا بکنه که یک پارگی خاصی توش به وجود میاد. بر مبنای آسیب میتونه پارگی خیلی شدید باشه یا کم باشه که با ام‌آرآی و غیره و یه سری تستای کلینیکی که ما انجام میدیم، ارتوپدیک اگزامینیشن، میتونیم اینا همه رو تشخیص بیماری بدیم اول که آیا این درد میکنه، این درد میکنه، یا این و این با هم درد میکنه که معمولا خیلی وقتا دوتا با هم دیگه‌ان، یا این لیگامنته یا این مینیسکه یا این مینیسکه یا این لیگامنته. پس وقتی شما پیش فیزیوتراپیست میرین با هر نوع درد زانو فرق نمیکنه، بر مبنای اون سوال و جوابی که با شما داشتیم و خواهیم کرد و تست هایی که انجام میدیم، تمام این آسیب ها را ما بررسی میکنیم و اون موقع به شما میگیم بله مینیسک داخلی شما، مینیسک بیرونی، یا این لیگامنت یا اون لیگامنت، یا کشکک زانوتون درد میکنه. پس ارزیابی و تشخیص بیماری انجام میدیم و این نیست که فقط دکتر نوشته باشه فیزیوتراپی زانو ما بیایم 4 تا تمرین روی انجام بدیم. مهمترین بخش فیزیوتراپی ارزیابی و تشخیص بیماریه که اگه فیزیوتراپیست نتونه اینو خوب تشخیص بده، نمیتونه درمان خوب هم انجام بده. خب این یه خلاصه ای از آناتومی زانو بود. البته اینم اشاره بکنم که مایچه های خیلی زیادی از جلو، از بغل، از پشت، از این طرف، از ساق پا، همه میان از رو زانو رد میشن. مایچه های بالا که در واقع حالا روی نشون بدم، از اینجا میان به اینجا وصل میشن. مایچه های ساق پا هم میان به اینجا وصل میشن که بر مبنای همون مکانیزم ما میتونیم پامون رو خم و راست بکنیم به عنوان مثال. و همینجا که میریم باز این کشکک اینجا، کشکک زانو خیلی مهمه تو حرکت زانو و تو اکثر آسیب های زانو یا این کشکک حرکتش محدود میشه وقتی خم و راست میکنی، یا این پاتلا تندون هم آسیب میبینه به خاطر کامپنزیشن یا ساید افکت ها. به هر حال باعثی تمام اینا بررسی بشه، آسیب شما مشخص بشه، بر مبنای اون یه سری تکنیک های درمانی و تمرین ها رو انجام میدیم که حالا اینا یه نفر آرتروز داشته باشه فرق میکنه، یه نفر کشکک مشکل داشته باشه، یه نفر غضروف یا مینیسک، یه نفر لیگامنت. تمام اینا تا حدی تکنیک ها و تمرین های خاص خودشو داره، تست های خاص خودشو داره، ولی اینجا بنده به طور کلی یک سری تمرین های فعلا امروز برای آرتروز زانو نشون میدم و کم کم میریم جلو. امیدوارم که برنامه رو فالو بکنید و در ضمن همینجا چون هفته آینده ما عرضم بزرگتون ورکشاپ بیماری های زانو رو داریم. اگه در لندن هستین هنوز میتونید با ما تماس بگیرین با مطب روز کلینیک و تلفنشو میبینید اینجا. همکاران شما را بوک میکنن و میتونین بیاین ورکشاپ ما که معمولا در 15 نفره و تو این ورکشاپ ها با 2-3 تا همکار فیزیوتراپیست اول کل سیستم زانو رو براتون توضیح میدیم، ارزیابی شخصی انجام میدیم و تمرین خاصش رو به خود شما به طور شخصی میگیم و یه کم هم تکنیک‌های دستی و یا مدالاتی لازم باشه برای شما انجام میدیم و کلا یه پکیج درمانی کامل رو به شما میدیم که شما برین خونه خودتون رو زانوتون کار بکنید. خب حالا فرض میکنیم که ارزیابی انجام دادیم و به این نتیجه رسیدیم که یه نفر آرتروز زانو داره. چون آرتروز زانو تو ایران مخصوصا خیلی زیاده و متاسفانه اکثر بینندگان خانم هم سوال زیادی میفرستن که آرتروز زانو خیلی زیاد دارن، تمرین آرتروز و تکنیک خوب برای آرتروز رو برای شما نشون میدم. خب بازم از همکارم النا میخوام که بیاد کمکمون بکنه. النا بیا اینجا لطفاً. خب در اینجا یه سری تمرین‌های خیلی ساده برای زانویی که آرتروز داره نشون میدم، هرچند این تمرین‌ها رو برای ناراحتی‌ها و آسیب‌های کشکک زانو یا پاتلا تندونایتیس و غیره هم میتونید استفاده بکنید. برای اینکه عرض کردم خدمتتون در اون اوایلی که آسیب وجود میاد تمام بافت‌های دور زانو یه جورایی اون کارایی خوبشون رو از دست میدن به خاطر فشار زیاد و کامپنزیشن و غیره که باعثی تمام اینا رو در نظر گرفت. خب تمرین اول یه جایی میشینید که پاهاتون رو زمین نباشه، با اون مثلا صندلی چیزی پیدا میکنید که پاتون به زمین نرسه و در این حالت خیلی راحت پاهاتون رو یکی میارین بالا یکی میبرید پایین
و این تمرین بینندگان به سادگیش باز نگاه نکنید، اثرات خیلی مفید و خوبی داره که خودتون حتما متوجه خواهید شد. خب پس یکی میره بالا، یکی میاد پایین. یک طرف رو میشمارید، یک، نه دو، سه، دو، سه، الی 15 که رسیدین یه چند ثانیه مکس میکنید و یه 15 تای دیگه. پس یک پا رو بشمارید، یک دو نکنید. خیلی خوب. الان این تمرین باعث میشه که ببینید پاتلا یا کشکک زانو وقتی پا رو صاف و خم بکن النا ببین حرکت میکنه. من الان برو پایین ببینید چقدر حرکت میکنه این کشکک زانو. وقتی که آرتروز داری این حرکتش دردناکه و به همون خاطر برای پله را که میری بالا فشار خیلی زیادی به اینجا و این غضروف زیر کشکک وارد میشه و درد ایجاد میکنه و به همون خاطر شما پله رو نمیری بالا. ولی وقتی که در یک جای بدون فشار این تمرین رو انجام بدی این کشکک حرکتش برمیگرده، در واقع همون دامنه حرکتی رو ما بیشتر میکنیم برای مفصل. یکی بعدی پاتون رو میارین بالا ولی میچرخونید بیرون. حالا فقط این پا رو نشون بده. Just this one leg. خب میاریم بالا، ببینید صاف میره پایین میاد بالا و میچرخه بیرون. یه 5-6 ثانیه اینجا نگه میداری، هولد آن، که این قسمت داخلی اینجا یه استابیلیزاتور خیلی مهمی از برای زانو هست، ثبات دهنده خیلی قسمت مهمیه که تاندونش هم میاد قشنگ به این کشکک زانو وصل میشه. برای همون میریم پایین و میایم بالا میچرخونیم بیرون، کامل نگه میدارین یه چند ثانیه و 2 تا 15 تا باز تکرار میکنید که اثرات خیلی خوبی هم برای پاتلا و کشکک داره و دامنه حرکتی رو در زانوی آرتروز زیاد میکنه. یکی بعدی النا، حالا دراز بکش لطفاً. خب در این حالت دراز میکشین رو زمین یا رو تختی جایی و کاری که میکنید این 2 تا مایچه رو منقبض میکنید و شل میکنید. منقبض میکنید. ببینید الان میبینید مایچه را چقدر منقبض میشه. شل وقتی این منقبض میکنید هم پاتلا حرکت میکنه یکم، هم این مایچه تقویت میشه که با ثبات میده. در واقع ببینید آرتروز خوب نمیشه کرد بینندگان، هرچند اگه شروعش باشه واقعا بهبودی به جای میرسه 80-90% که شما اصلا دردی حس نمی کنید و با همین تمرینا میتونید 10 سال بدون درد زندگی بکنید و مشکلی نداشته باشین. ولی اگه کاری نکنید آرتروزی که شروع شد در 5-6 ماه یا 1 سال 2 سال شما رو زمینگیر میکنه و مجبورین برین جراحی بکنید. ولی با این تکنیک‌ها و تمرینا میتونید خیلی بهتره بکنید و نذارید بدتر بشه. یکی بعدی عرضم به حضورتون که دوچرخه میزنید با پاهاتون. اولش میتونید یه 10 دفعه بزنید خیلی راحت. اگه دردتون معمولا تو این حرکت چون فشار زیادی به زانو باز وارد نمیشه سنگین نیست و دردی نخواهید داشت با آرتروز، ولی بازم دردتون اندازه بگیرید. اگه درد شدیدی داشتین انجام نمیدین. بعد برعکسش انجام میدین دوچرخه را که علاوه بر زانو برای کمر شما و باسن شما خیلی حرکت مفید و خوبیه. خب اونم کافیه. بعد این که این تمرین انجام دادین چند تا حرکت کششی انجام میدین که این پاتو خم میکنین. لاین داون پلیز. اینجا پاتون رو میگیرید. hold here. no hold your hands here please. stretching. اوکی. خب حالا این ساق پا رو که به طرف رانتون بکشید اینجا کش میاد الان تمام این مایچه و این مخصوصا این بالای زانو که تو آرتروز خیلی مشکل داریم. خیلی از ناراحتی و دردهای آرتروز زانو مال همین کشکک زانو همین بالاست که شما درد زیادی حس میکنید و تکرار میکنید برای پای دیگه دوباره همون کارو بکنید. اون پایی هم که درد نمیکنه ازتون میخوام که تمرین برای اون پا هم انجام بدین، چون اینجوری نیست که فقط اون پا هم فشار زیادی بهش میاد موقعی که آرتروز زانو داشته باشین و هم خسته میشه، به همین خاطر تأثیرات خوبی داره. یکی بعدی میایین میشینید. کامان سیت پلیز. خب حالا باز میایین دستاتو میرسونین به کفشتون. تاچ توز پلیز. که این باعث میشه این مایچه اینجا کش بیاد و مایچه ساقتون یکم کش بیاد و تأثیرات خیلی برای که گفتم بینندگان الان این زانو اینجاست،
این مایچه‌های بالا و این مایچه پایین از همدیگه رد میشن و به همون خاطر بایستی تمام این منطقه از اینجا تا اینجا در واقع بایستی باز همونجوری که در مورد کمردرد میگفتم برای زانو هم ما مطمئن بشیم که مفصل مچ، مفصل زانو، مفصل ران، مایچه‌های ساق، مایچه‌های ران، مایچه‌های پشت پا، مایچه‌های حتی دوربر مفصل مچ پا خوب کار بکنن. به عنوان مثال یکی از مشکلاتی که برای زانو درد میتونه خیلی اهمیت داشته باشه همین کوتاهی آکیلیس تندون هست که اگه این کوتاه باشه باز زانو درد شما به این راحتی خوب نمیشه. به همین خاطر باعثی هم تمرینات بیشتری انجام بدین و به یکی دو تا تمرین هم هیچ وقت اکتفا نکنید بینندگان. تمرین باعثی جامع و کامل باشه، البته رو اصول، ولی تا جایی که هر تمرینی برای شما دردی ایجاد نمیکنه میتونید با خیال راحت و خوب انجام بدین. خب یکی بعدی، این زانوتون رو خم میکنید، میخوابونید بغل و اون یکی پاتون رو میرین به جلو که بیشتر میتونید کش بیارید. خیلی خوب و پای دیگر را دوباره تکرار میکنید. Next one please. Yes. دوباره میرین تا کف پاتون رو نگه میدارید. این تمرین ها مال دفعه اولا. خب حالا ریلکس کن النا، لاین داون پلیز. یه تکنیک دیگه که خیلی خوبه برای آرتروز زانو، ببینید این پاتلا کیپ ریلکس پلیز، این کشکک زانو هم در این جهت حرکت میکنه، اگه دوربین نشون بده اینو ببینید من الان حرکت میدم 2 سانت به دو طرف، و هم بالا و پایین میره که میتونید خودتون یا اطرافیانتون دست رو ببینید اینجوری بذارید بالا پایین، قشنگ حرکت میدین به بالا و پایین و 5-6 دفعه که این حرکت رو تکرار بکنید و یک ذره هم همین پایینه، ببینید ایشون یکم درد داره، این پایین کشکک که اون تاندونی که نشون دادم وصل میشد، قشنگ با انگشتتون یکم ماساژ بدین. این نوع تکنیک ها برای زانو هیچ آسیبی به شما وارد نمیکنه، برای همون بنده نشون میدم. یا دو تا انگشتتون رو بذارین رو همدیگه در این حالت انجام بدین. و از همه مهمتر اون بالا پایین دادن پاتلاس که خیلی تأثیرات خوبی داره و باز بیرون داخل. و یک نقطه دیگه هم خیلی مهمه، این بالای پاتلا یا کشکک اینجا یک تاندون همون که اشاره کردم، پاتلا تاندون، همیشه سفت و دردناک میشه و 80% درد شما با همین تکنیک ها میتونه بهبود پیدا بکنه. بالا پایین این قسمت رو خوب فریکشن انجام میدین و این قسمت رو فریکشن انجام میدین و در کنارش اون تمرین ها رو انجام میدین. پس ببینید برای بهبودی من تکنیک های رو بهتون میگم که خودتون تو خونه انجام بدین، ولی اگه خوب نشد، اگه جواب نمیده، برین پیش همکاران فیزیوتراپیست و اگه در لندن هم هستین تشریف بیارین مطب روز کلینیک، در خدمتتون خواهیم بود. خب تا برنامه بعد و هفته بعد همه شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.